در برنامه این بار شاهد نبردی خونین خواهید بود، نه بین من و دکتر، چون که من و دکتر تو یه جبهه، بلکه بین مشکلات نظام با ابر استراتژیستی که هنوزه مثلش نیومده و نمیاد، حلال تمام مشکلات تاکتیکی و استراتژیکی، بولدوزری که هیچ مانعی رو به رسمیت نمیشناسه و لودری که هر کنفرانسی رو با یه بیل پر میکنه، غلطکی که با هر غلطش مشکلاتی که له میکنه و جلو میره، نهنگ اقیانوس تاکتیک و پلنگ کوهستان استراتژیکی. شرمنده اخلاقت همینجا بگو بینم رفیق چند بخشه؟ رفیق 2 بخش های دکتر. نه خیر، رفیق معرفت داره، اصل که قاطی هم نداره، کارش دیگه از بخش و روستا و شهر و کشور و قاره نگذشته، دنیاست برای خودش. شرمنده میکنه های دکتر، شرمنده. اختیار داری. ما واسه کسی که یه قدم واسه همون برداره 2 کیلومتر پیاده میریم، اینجوری هستی. ولی برگردیم به بحث اصلی. افسوس که توی خون من گولگول تعریف از خود پیدا نمیشه، وگرنه بهت میگفتم که مرحوم ابوی شخصا میفرمودن بزن با حضور عرض میکردم، بله میفرمودن که جلوی ناملایمات روزگار تیزاب سلطانی هستی با یک کوبیده اضافه کنارش. درست های دکتر، من فقط یه ذره از شما گفتم، چون وقت نیست که به همه جوانبتون بپردازم. نه وقت هست، تو ادامه بده بحث به مهمی رو به خاطر. آره دکتر، ذکر مناقب شما خودش به یه سلسله برنامه نیاز داره. حالا بذارین از گوشه دیگه رینگ که این مشکلات صف کشیدن بگم. تمدید تحریما، بگیر نشستن برجام، حقوقای نجومی، دزدی‌های کلان، ریزش از بالا و پایین نظام. نمیخوای داره همینجوری ردیف کنی که منظورت اینه که من برم تو رینگ با اینا در بیفتم؟ بله. خب مگه خول شدم؟ مگه عقلم کمه؟ حالا یک کمی برای توضیح میدم، به شرطی که حس ریزش نره تو وجودت ها. تا حالا به شیشه کامیون سنگ خورده یا نه؟ نه خیر، خوشبختانه خیلی مراد میکنم. البته کامیونم ندارم، شاید دلیل اصلیش همین باشه. خب 100 تا ترک رو شیشه میخوره، ولی رد هر کدومی که میگیری تهش میرسه به همون سنگ نامروت اصلی که به این روز انداختتش. تو نظامم رد همه بدبختی‌ها برمیگرده به ضایع کردن وضعیت عظما و ترس براندازی. 10 تا مشکل نیست، یکیه. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن با حضور عرض میکردم، بله میفهمونن که به مشنگه گفتم بابا تصادف کرده بردنش تو CCUه، خیلی ناراحت شد. تو همین هیرو بیری تلفن طرف هم زنگ زد، صحبت‌های اون طرف رو که شنید 2 دستی کوبید تو کله خودش، گفت بدبختی که بیاد سراغ آدم دیگه از در و دیوار و از 6 جهت میباره. خواهرم بود پای تلفن، اونم گفت که باباش تصادف کرده بردنش CCU. دوشان شد یا همچه بذارم که تو هم بری پیش باباه. آیه دکتر، مقام عظما قول یک پاسخ آتشین داده بود که اگه تحریمات تمدید بشه این پاسخ رو میده، ولی بعدش که تمدید کردن جیک مقام عظما در نیامد. تازه تا دیروز همه میگفتن برجام کار ما بوده، روحانی میگفت تلفن من بود، ظریف میگفت خنده‌های من بود، مقام عظما میگفت نرمش قهرمانانه من بود، ولی الان همه میزنن زیره. باش میزنن زیره، میندازن گردن عظمای بدبخت، میگن دستخطش هم هست، جیک بزنه رو میکنیم اینا رو. اینا پشتشون به چی گرمایی دکتر؟ پشتشون به وضعیت پتال عظما که جام زهر خاله رو باید بخوره برخواه، رای منش نبوده. اون موقع که برو بود همه میگفتن کار ما بوده، الان نگاه نکن که اینطوری انگار گاز اشکاور انداختن، همه در میرن میگن ما نبودیم. مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم، بله میفرمودن که 2 نفر رفتن تو تاریکی یه دیواری رو خراب کنن، یکیشون فانوس رو نگه داشت، دومی هم شروع کرد با پتک کوبیدن. هر چقدر کوبید این دیواره تکون نخورد، از ناو نفس افتاد. گفتن خب حالا عوض بکنیم. دومی فانوس رو نگه داشت، اولیه که مرچیه کلم بود پتک رو گرفت، با یک ضربه سنگین دیوار آورد پایین. دومی که فرصت طلب بود برگشت گفتش که دیدی فانوس رو اینجوری نگه میدارن ها. این بار دوره بروش بود، الان عین گاز اشکاور همه پراکنده شدن، معلوم نیست بالاخره این برجام غلط کی بوده. آره دکتر، بحث رو عوض میکنم، میگن که یه موجی راه افتاده که دامن دزدای کلون رو تو نظام بگیره. من نگران مارمولک مورد علاقه مقام عظما هستم، نکنه از دست در برو برای سر این صادق لاریجانی بیا. بابا کجای کاری تو؟ کدوم موج؟ کی میخواد دزد بگیره تو نظام؟ بعدم تو نمیخواد نگران صادق لاریجانی باشه. ایشون خودشون
شادوز هستن که یه قلم از پول دزدا برای خودش چند تا حساب کدوم باز کرده که سرتهش ناپیداست. من و تو 63 تاشو خبر داری. ایشون جایی نمیخوابه که زیرش آب بره، الکی که رئیس قوه نشده تو نظام، سابقه داره. از بچگی خیلی دستش کج بود. ننش بردش پیش بابا بزرگش که خود نصیحتش بکنه. آخرش قبول کرد که دیگه دزدی نکنه. تو راه که برمیگشتن عقب میمون. ننش گفت خب تندتر بیا دیگه، برس دیگه. صادق مامولک برگشت گفت آخه کفشای بابا بزرگ که بلند کردم برام گشاده، نمیتونم باش تون راه برم. روشن شد یا همچین بذارم که تون راه بری اینجا بری بیرون. آیه دکتر بس دوباره عوض میکنم، یه نامه داریم از سردار نقدی. ولش کن بابا، سردار نقدی و از این حرفا رو واسه ما راه انداختی. طرف اصلا واسه خودش که قاراش بیدوسیه. هرچی بهش گفتم نقدی یه دفعه امتحانی بیا آدم باش، شاید خودت هم خوشت اومد، به خرجش نرفت که نرفت. توقع زیادی ازش نداشته باشین آقای دکتر. خب خون بسیجی تورگیشه. ببین کفگیر به کجای دیگ خورده که اینو هم که یه نقدی سر بوجه زد گذاشتنش کنار، کردنش معاون فرنگی سپاه. گفته در این موقعیت جدید چیکار کنم آیه؟ هیچی، از سرنوشت ظریف عبرت بگیر، به مشکلات لبخند نزن، چون که ممکنه فکر کنن که خوشت اومده، دفعه دیگه با فک و فامیل و دست جمعی میانه، اینجوری کمرت میشکنه، فک سرویس میشه. راه حل تو این عظما، اگه بخواد به رویاهاش برسه تنها راهش اینه که بگیره بخوابه، شاید اونجا برسه. آیه دکتر قصد دعوا ندارم، نه من نه حوصلش مونده برام، نه نظام. از اول برنامه تا اینجا دندون جگر گذاشتم، ولی شما این نقدی مشنگ رو هم ربط دادید به وضعیت مقام عظما. آخه خجالت ربط داده، فرمانده بسیج بوده، عضوشو خواستن ربط نداره. آخه این مقام عظما